الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز. امروز هم باز در جستجوی گنج هستیم. در جستجوی گنج مهمی هستیم که شاید از جمله چیزهایی است که از زمانی که ما یک طفل صغیری بوده ایم و چون مسلمان هستیم این رو زیاد شنیدیم و به گوش ما بسیار آشناست. همه ما هم اون رو به لفظ و به زبان گفتیم و اما نقطه مهمی است، یک گنج پنهانی است که شما شاید تا حالا به فکر اون نبودید. این گنج پنهان اصل و اساس دین هست، اصل و اساس بندگی خدا هست. بدون این لفظ کسی مسلمان نیست و اون هم لفظ لا اله الا الله. لا اله الا الله گفتن یکی از گنجینه های بسیار مهم هست که سبب نجات انسان از عذاب آخرت و سبب دخول در توحید و یکتاپرستی است. کسی که این لفظ رو به حق معناش رو ادا نکنه و به لفظ اون رو نگه مسلمان نیست. گذشته از این امر ظاهری اون، معنای اون بسیار مهم است و اجر و ثوابی که برای کسی که این لفظ رو تکرار میکنه بسیار فراوان است. شما با گفتن لا اله الا الله دو تا موضوع رو انجام میدید. یکی نفی همه خدایان باطل رو میکنی، همه رو نفی میکنی، میگی هیچ معبود به حقی وجود نداره. اگر معبودهایی هست و مردم دارن عبادت میکنن همه اونها باطلن. اونی که سنگ میپرسته، درخت میپرسته، گاو میپرسته، گوساله میپرسته و یا هر چیزی دیگری رو عبادت میکنه و اون رو خدای خود قرار داده است، خدایان باطل و ساختگی هستند. با گفتن لا اله الا الله شما این رو میگید، میگی لا اله بحق الا الله. و اما وقتی که بخش دومش توحید و یکتاپرستی هست و اون هم اثبات الوهیت خداوند هست که معبود به حقی جز الله وجود ندارد. هرچه هست باطل است، معبود به حق فقط خداوند مهربان هست که خالق هستی هست. این رو اعلام میکنید. اعلان کردن این چه انرژی به شما میده و گفتن و تکرار کردن اون دارید توحیدت رو تکرار میکنی. یعنی معبودهایی که وجود داره و مردم اون رو میپرستن، عبادت میکنن، گرچه در ظاهر هم شاید عده‌ای باشند بگن لا اله الا الله ولی در باطن و در عملشون چیز دیگری رو انجام بدن. اون کسی که قانون خدا رو زیر پا میذاره و معبودهای مختلفی رو برای خودش قرار داده که برای رضایت اونها داره کار میکنه، نه رضایت خداوند خالق هستی، اونها گرچه به ظاهر و زبان هم میگویند ولی فایده‌ای براشون نداره. پس باید به حقیقت این رو بگیم و معنی لا اله الا الله رو به درستی در زندگی خود تطبیق کنیم. ببینیم چه تأثیری داره. اولین گنجینه‌ای که از این یا ثروتی که از این گنج عظیم پنهان ما دریافت میکنیم، یکی از اونها این هست که بزرگترین نعمتی است که خداوند به بندگانش بخشیده است و در واقع خداوند است که انسان رو هدایت میدهد به این که این توحید رو اعلان کنه و لا اله الا الله رو بگوید. ببینیم در سوره نحل هست خداوند میفرماید ينزل الملائكة بالروح من امره على من يشاء من عباده ان انذروا انه لا اله الا انا فاتقون. خیلی مهمه. خداوند ملائکه رو میفرسته به روح من امره، با پیام خداوند. به روح یعنی قرآن، یعنی توحید، یعنی پیام خداوند رو میفرسته بر بندگان، علی من یشاء من عباده، بر هر کسی از بندگانش که بخواهد. قرآن رو بر محمد علیه السلام نازل کرد، ولی همه پیام های الهی، کتاب های آسمانی قبل هم همه یک پیام دارن. خلاصش اینه، خلاصه همه پیام ها، نقطه مرکزی و خلاصه و لب مطلب اینه که فرمود که ان انذروا، به پیامبران گفت که، به اون پیامبرانی که کتاب آسمانی برشون نازل کرده، خداوند بهشون گفت که انذار بدهید، هشدار بدید به مردم که هیچ معبود به حقی جز من وجود ندارد، پس تقوای منو پیشه کنید. این خداوند میگه به پیامبران، میگه ان انذروا انه، همانا که لا اله الا انا،
که هیچ اله معبود به حقی وجود ندارد به جز من. فاتقون یعنی فاتقونی، پس از من پروا داشته باشید و تقوای منو پیشه کنید. این خلاصه رسالت همه پیامبرانه و بزرگترین نعمتی که خداوند به بندگانش میبخشد این هست. الا من یشاء من عباده، به هر کسی از بندگانش که بخواهد میدهد. یا یکی دیگه از معانی لا اله الا الله اینه که ریسمان محکمی است. هر کسی به این ریسمان چنگ بزند نجات یافته. هر کسی که لا اله الا الله رو نداشته باشه نابود خواهد شد و مورد عذاب الهی و بلا و مصیبت و هلاکت قرار میگیره. خدا در قرآن کریم میفرماید فمن یکفر بالطاغوت و یؤمن بالله فقد استمسک بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سمیع علیم. این عروة الوثقی است، یعنی ریسمان محکمی است که هر کسی، اگه کسی به طاغوت کفر ورزید، یعنی گفت هیچ معبود دیگری غیر الله نیست و ایمان به خداوند آورد. کفر به طاغوت یعنی بگی که هیچ معبود دیگری که حق باشه نیست، هرچه از باطله، به اون کفر بورزی، یعنی معبودهای غیر خدا رو نپرستی، قبول نداشته باشی، نپذیری که عبادتی رو نسبت به دیگری انجام بدی، فقط عبادت رو به خدا و ایمان به خدا داشته باشی، به ریسمان محکمی چنگ زده ای. و سومین معنای این هست که این همون عهد و پیمانی است. لا اله الا الله عهد و پیمانی است که خداوند از بنی آدم گرفته است که در قرآن کریم می‌فرماید لا یملکون الشفاعة الا من اتخذ عند الرحمن عهدا. میگه کسی مالک شفاعت نیست مگر اینکه یک عهد و پیمانی رو از نزد خداوند رحمان گرفته باشد و اون عهد و پیمان توحید هست. و اما در آیات دیگری باز هم اشاره به خیلی از معانی دیگر و مهم این کلمه طیبه داره. کلمه توحید پاکترین کلمه، با ارزشترین کلمه است که انسان میگوید. الم تر کیف ضرب الله مثلا کلمة طیبة كشجرة طیبة اصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي اکلها كل حين باذن ربها ويضرب الله الامثال. و خداوند یک ضرب المثل برای ما میزنه، میفرماد مثال کلمه طیبه که اولین کلمه طیبه و پاک لا اله الا الله هست. بعد اون همه کلمات خوب، همه سخنهای خوب هم همین معنا را در بر میگیرند، یعنی دارای نتایج و ثمر خوبند. در اینجا میفرماید، میگه آیا نمیدونی که چگونه خداوند مثال زد کلمه طیبه مانند درخت خوب و محکمی است که ریشه در عمق زمین داره و شاخ و برگ اون تنیده شده است و هر لحظه ثمر رو برمیده. میفرماید کلمه طیبه مثل اون درخته، مثل اون درخت تنومندی است که شاخ و برگ اون فراوان و بر و ثمر اون هر لحظه میدهد. ببینید کلمه خوب هم همینه. اولینش لا اله الا الله. اون کسی که لا اله الا الله رو زیاد میگه، خودشو به این یادآور میکنه، خیلی ارزشمند هست. و اما در آیات دیگری هم فرمود الیه یصعد الکلم الطیب والعمل الصالح یرفعه. کلمه پاک به سوی خداوند صعود میکند و گفتن لا اله الا الله سبب نجات یافتن و دخول بهشته. و این خیلی مهمه که کسی این رو بگه. ببینید حدیث صحیح متفق علیه اومد من شهد ان لا اله الا الله و ان محمدا عبده و رسوله و ان عیسی عبد الله و رسوله و کلمته القاها الى مریم و روح منه والجنة حق والنار حق ادخله الله الجنة على ما كان من العمل. خیلی مهمه کسی که شهادت بدهد که لا اله و معبود به حق جز الله نیست و محمد بنده و فرستاده خداست و عیسی بنده خدا و کلمه خداست و شهادت بدهد بهشت حق است، آتش جهنم حق است، خداوند این شخص رو داخل بهشت میکنه هر چقدر هم عمل بد داشته باشه. یعنی گفتن لا اله الا الله کفاره گناهانش خواهد شد. و از جهت دیگه خود گفتن لا اله الا الله مانع از دخول جهنم می شود. و در حدیثی که معروف به حدیث شفاعت است گفت، فرمود که
اخرج من النار من قال لا اله الا الله و کان فی قلبه مثقال ذره من ایمان. خداوند در روز قیامت اجازه شفاعت میدهد و همچنین ایمان شفاعت میکنه برای انسان. فرمود که کسی که گفت لا اله الا الله و در قلبش مثقال ذره از ایمان باشه، از جهنم میاد بیرون و داخل بهش میشه. و اما در احادیث فراوانی ببینید چه گنج مهمی است، چه گنج مهمی است که اگه کسی این رو خالصانه از ته دل بگه و ایمان داشته باشه به معنای لا اله الا الله، خداوند اون رو بر آتش حرام میکنه. یعنی چی؟ ممنوع میکنه به آتش جهنم این انسان رو ببلعه. در نتیجه ورود پیدا نمیکنه، دخول پیدا نمیکنه به جهنم. فرمود در حدیث صحیح از رسول الله علیه السلام فإن الله قد حرم على النار من قال لا اله الا الله یبتغی بها وجه الله. اگه کسی میفرماید که بر آتش حرام کرده خداوند کسی رو که از ته دل بگوید لا اله الا الله و هدفش خداوند باشه، هدفش دروغ و ریا و سمعه نباشه، خالصانه لله بگه. و باز هم راه نجات یافتن هست در دنیا و آخرت. اول واجبات، اولین واجبی که بر انسان مؤمن هست اینه که بگه لا اله الا الله. تا نگی لا اله الا الله وارد اسلام نمیشی. این اولین چیزی است که بر انسان واجبه. و حتی اگر آخرین لفظ انسان هم گفتن لا اله الا الله باشه و کسی نمیتونه آخرین لفظ لا اله الا الله باشه مگر اینکه ایمان داشته باشه از اول و زیاد خدا رو ذکر کرده باشه و اعمال پنهانی هم در دل داشته باشه، خدا به اون توفیق میده که آخرین کلامش هم لا اله الا الله باشه. میگه من کان آخر کلامه لا اله الا الله دخل الجنه. هر کسی که آخرین حرف اون لا اله الا الله باشه داخل بهشت میشه. و از همه مهمتر اینه که تمام پیامبران هم برای این موضوع فرستاده شدن و از جمله بهترین حسنات گفتن لا اله الا الله است. ببینید ابوذر میگه قلت یا رسول الله علمنی عملا یقربنی من الجنة و یباعدنی من النار. گفتم یا رسول الله، ابوذر میگه گفتم یا رسول الله یه چیزی رو به من یاد بده، منو به خداوند نزدیک کنه، به بهشت نزدیک کنه و از جهنم دور کنه. پیامبر اکرم علیه السلام فرمودند اذا عملت سیئة فاعمل حسنه فانها عشر امثالها. میگه پیامبر فرمود هر وقتی کار بدی کردی کار خوب بکن که چون اون کار خوب 10 برابر اون کار بد ارزش داره. کار خوب 10 تا ثواب داره، کار بد 1 گناه داره. و این باعث میشه الحسنة تمحو السیئه. حسنه سیئه رو پاک میکنه. فرمود اولین وصیت این. میگه گفتم قلت یا رسول الله امن الحسنات لا اله الا الله. گفتم یا رسول الله آیا از جمله حسنات گفتن لا اله الا الله این که من بگم لا اله الا الله حسنه حساب میشه برای من، اعمال نیک حساب میشه؟ رسول الله علیه السلام فرمود هی افضل الحسنات. گفتن لا اله الا الله بهترین حسنات هست، از همه اونها افضلتر و بهتره. و ادامه این موضوع این هست که خداوند در قرآن کریم فرمود من جاء بالحسنة فله عشر امثالها. و از همه مهمتر افضلترین نوع ذکر هم گفتن لا اله الا الله است. از کار زیادی داریم، شما از کار صبح و شام دارید، از کار مختلف و در اوقات مختلف دارید، ولی از همشون مهمتر افضل ذکر گفتن لا اله الا الله است. و پیامبر اکرم علیه السلام فرمودند افضل ما قلت انا والنبیون من قبلی لا اله الا الله وحده لا شریک له. میفرماید که بهترین کلامی که، بهترین سخنی که من و همه پیامبران دیگر گفته ایم این است که بگوییم لا اله الا الله وحده لا شریک له. این بهترین کلام، از این بهتر وجود نداره. ببینید شما وقتی که متمسک به این بهترین هستید یعنی بهترین اجر رو میبرید، زیباترین سخن رو گفتید که خدا دوست داره.
و توحیدتون رو خالص کردید و گناهانتون بخشیده شده. ببینید در روز قیامت سنگین ترین عمل در روز قیامت همین توحید هست. ببینید عبدالله ابن عمر میگه که قال رسول الله علیه السلام میگه که قال النبی ان نوحا علیه السلام قال لابنه عند موته. میگه که پیامبر داره نقل میکنه قصه نوح رو. میگه نوح به پسرش که داشت غرق میشد بهش گفت که آمرک بلا اله الا الله، گفت که من بهت میگم که بگو لا اله الا الله. فإن السماوات السبع والأرضين السبع لو وضعت في كفة ووضعت لا إله إلا الله في كفة رجحت بهن لا إله إلا الله. میگه اگر آسمان ها و 7 آسمان و 7 زمین رو در یک کفه ترازو بذاری و لا اله الا الله رو هم در کفه دیگه بذاری، لا اله الا الله سنگین تره. یعنی اجرش اینقدر سنگینه که حرف نداره، بالاترین اجر رو داره. در روز قیامت همه گناهان رو این لا اله الا الله از بین میبره. اون کسی که زیاد لا اله الا الله میگه این همه اجر داره. لذا باید حتما، و اون داستان بطاقه رو میدونید، کارتی که روش نوشته لا اله الا الله و انسان مؤمن با اون لا اله الا الله داخل بهشت میشه. و گفتن لا اله الا الله بالاترین درجه شعبه ایمانه. گفتن لا اله الا الله، پیامبر فرمود ایمان 70 و اندی شعبه، بضع و ستون او بضع و سبعون، 60 خورده شعبه یا 70 خورده شعبه و فرع داره. بالاترین اون لا اله الا الله هست و پایین ترین اون این که خار و خاشاک رو از مسیر راه مردم برداری. هر کسی در حدیث اومده بگه لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملک و له الحمد، در روز 100 بار این رو بگه گناهانش بخشیده میشه، حتی اگر به اندازه کف دریا باشه. چه انتظاری بیشتر از این، چه گنجی بیشتر از این وجود داره که با گفتن 100 بار، روزانه 100 بار بگید لا اله الا الله و این 100 رو شما به خاطر هر یک بارش 10 حسنه میگیرید و همه سیئات شما، بدیهای شما، کوتاهی‌های شما از بین خواهد رفت. به انتهای برنامه امروز رسیدیم. گنجینه امروز رو از دست ندید. تا هفته دیگر خدا نگهدار شما و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.